آیا از خارج نشدن همه خمیر دندون از خود خمیر دندون رنج میبرید دلانگیزا؟ با این وسیله دیگه رنج نخواهید برد. اینو اینطوری بزنید تو خمیر دندون تا قطره آخرش هم ازش میتونید استفاده کنید. بالاخره این همه پول میدید باید تا تهش استفاده کنید و حلال بشه. تو این ویدیو هم میخوام چند تا اختراع باحال دیگر رو معرفی کنم، پس تا انتها ببینید. این چراغ راهنمای LED آینده چراغ‌های راهنمایی رانندگی است. شما کاهش زمان هر فاز از چراغ رو می‌بینید که باعث تصادف کمتر، استرس کمتر و لذت رانندگی بیشتر میشه. وسیله بعدیمون میز اتو آینه‌ایه که شما میتونید روی میز اتوش لباستون رو اتو کنید و بعد از اتمام از آینه پشت میز برای پرو لباستون استفاده کنید. آیا به خاطر اینکه نمیتونید روی نیمکت بعد از بارون بشینید خسته شدید؟ پس قطعاً از این نیمکت خوشتون میاد. فقط کافیه که نشیمنگاه نیمکت رو بچرخونید تا قسمت خشکتون زیرتون قرار بگیره. آیا نمیتونید کاغذ بسته‌بندی مناسبتون رو پیدا کنید؟ حتما این کاغذ کادو رو امتحان کنید. شما میتونید داخل اون تبریک‌های تولد، سالگرد، فارغ التحصیلی بسیاری مناسبت‌های دیگر رو پیدا کنید و فقط کافی با یک ماژیک دور کلماتش خط بکشید. این کامل مناسب افرادیه که از هم گسستگی سلول‌های تحتانی دارن. هیچ چیز نمیتونه تو اولین روز بارونی هفته وقتی داری میری سر کار به اندازه یه چت که هولر قهوه هم داره حال شما رو خوب کنه که هم خیس نشی و هم بتونید قهوه رو بزنید بر بدن. اگه شما هم به بچه‌تون و هم به اسکوترتون علاقه دارید، پیشنهاد ما به شما خرید یکی از این کالسکای هیبریدی بچه است که یک اسکوتر هم داره و گردش رو براتون خیلی جذاب‌تر می‌کنه. اگه بخواید خیلی سریع آب میوه مورد علاقتون رو بگیرید، حتما یکی از این اسپرای اسپلا رو داخل میوه مورد نظرتون بکنید و از آب میوه طبیعی لذت ببرید. پیتزا کاترها جزء وسایلی هستند که برای دوستداران پیتزا شدیداً توصیه میشن. چه چیز راحت‌تر از این که ببرید و بردارید و یک اسلایس پیتزا رو بزنید بر بدن با اینا. در آخر هم شما رو با میز گربه آشنا می‌کنم که وقتی شما در حال انجام کارتونید با مسیرهای تو در تویی که روی میز ایجاد شده اجازه میده گربه‌تون بازی کنه و حوصله‌اش سر نره، مزاحم شما هم نشه. البته اگه گربه داشته باشه. گربه از اینا شما بگید که کدوم یکی از این موارد جالب تر بود، لایک رو هم فراموش نکنید. یه کاری بکنید که این لایک های ما بشه بالای 50000 تا ما قسمت دومش هم بسازیم. نظر یادتون نره و تا یه ویدیو دیگه دانستنی روز. خداحافظ.